بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. خداوند متعال در قرآن عظیمشان می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، انما یخشی الله من عباده العلماء. سوره الفاطر آیه 28. دوستان عزیز، ما در رابطه به آفرینش الهی صحبت میکنیم. تمام کائنات و مخلوقاتی که در این جهان هست همش آفرینش خداوند متعال هست. خالق این مخلوق خداوند هست. ما انسان ها جزء کائنات الهی هستیم، ولی یگانه چیزی که خداوند متعال برای انسان منت بالش گذاشته است و نعمت برایش داده است نسبت به دیگر مخلوقات، او است که خداوند برای انسان کرامت داده است، فضیلت داده است. انسان نسبت بر دیگر مخلوقات برتر نموده است. لذا انسان مکلف هست در این جهان تا شریعت الهی را در روی زمین پیاده بسازد. یکی از ویژگی های انسان دوستا که در رابطه به درس ما هم هست، او است که خداوند برای انسان علم داده است و علم یگانه مایه برتری این مخلوق عظیم الهی است. علم یگانه مایه برتری این مخلوق عظیم در این جهان هست. چرا؟ به خاطر ازی که علم یگانه دریچه است که از طریق از او انسان به این جهان داخل می شود. علم اولین دریچه است که انسان می تواند از طریق علم اسرار این جهان را بداند و کشف نماید. علم هست. لذا خداوند متعال حتی از بدو آفرینش انسان این نعمت برایش داد که وعلم آدم الاسماء كلها. علمه یعنی تعلیم داد برای آدم علیه السلام. و یکی از اسباب فضیلت آدم علیه السلام ای بود که خداوند او را علم داد و توسط علم حتی مقامش از فرشتگان بلند ساخت و فرشتگان را امر کرد تا برای این مخلوق جدید سجده احترام بگذارن، نه سجده عبادت، به خاطر از اینکه سجده عبادت یگانه از آن خداوند متعال هست. پس اولین چیزی را که خداوند برای انسان داد علم داد و همین علم است که انسان توسط از او خدا را انسان مشناسد، خدای خود مشناسد. همین علم است که انسان توسط از او جهان را مشناسد. همین علم است که انسان توسط از او خود را مشناسد که انسان چی هست و خداوند به خاطر چی انسان آفرید و چی مکلفیت دارد در این جهان، چی موقعیت دارد در این جهان، چی باید کرد و چی باید نکرد. این چیزی همش علم است دوستان. و علم تنها مختص به مسلمانان نیست، این به عموم بشر تعلق میگیرد. علم به عموم بشر تعلق میگیرد. علم یگانه راه خداشناسی هست و علم یگانه راه جهانشناسی هست و علم یگانه وسیله پیشرفت و ترقی بشریت و انسان ها هست. دوستان ببینین، ما در این جهان خیلی مخلوقات خرد و بزرگی را میبینیم. شاید دهها و حتی صدها اندازه از انسان کرده مخلوقات زنده بزرگی در جهان هست، خصوصا در مخلوقات زنده که در دریاها زندگی میکنن. صدها بار از انسان از نگاه حجم بزرگتر هست، ولی خداوند متعال همه را به خاطر انسان تابع ساخته است، تابع انسان باشد. و این انسان است که با همین وضعیت کوچکش
با همین جسم کوچکش دنیا را می سازد. دنیا را می سازد. شما سراغ ندارین در تمام زنده‌جان‌هایی که در جهان هست بدون انسان. فلان زنده‌جان است، خیلی بزرگ است، خیلی قوی هست، چنین و چنان سامان آلات را درست کرده و ساخته است. نه خیر. مثلا بگوین که اسب است یا الاغ است یا فیل هست یا گاو هست یا شتر هست، یک موتر ساخت، یک میز چوکی را ساخت. این چیز ناممکن است. ناممکن هست. چرا که خداوند امین مخلوق غیر انسان را در یک محدوده خاصی آفریده است که این حرکت در این جهان داشته باشد. اما انسان خداوند متعال خلیفه روی زمین قرار داده است. خلیفه روی زمین. و اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه. فی الارض خلیفه. یعنی در روی زمین ما یک خلیفه را می آفریم. خلیفه چی معنی؟ یعنی خلافت روی زمین از آن انسان ها هست که همین انسان که خلیفه روی زمین است باید این زمین آباد بسازد، باید در روی زمین ترقی و پیشرفت بکند، باید درهای بسته را بگشاید. پس همین انسان است. همین انسان است که از دریچه های بسیار تنگ داخل جهان بزرگ می شود. این همش توسط چی می شود؟ توسط علم می شود. لذا خداوند متعال علما را در این امت فضیلت داده است. در سوره الفاطر که خدمت شما او را تلاوت کردیم، خداوند متعال فرمود که انما یخشى الله من عباده العلماء. یعنی معنیش است که انما العلماء یخشون الله. به این معنی است که علما کسانی هستند که از خداوند متعال می ترسند. انما یخشى الله من عباد العلماء. از بنده های خداوند بیشتر آن کسانی ترس و هراس دارند که اونها عالم هستند. ببینید دوستان عزیز، در این هم خیلی حکمت ها، خیلی اسرار است. چرا خداوند متعال مختص ساخت؟ یعنی آیا غیر علما از خداوند نمی ترسند؟ می ترسند بدون شک. ولی چرا علما را خداوند متعال در مسائل خشیت و ترس از خدا یگانه ویژگی داد؟ در اینجا اسرار دیگری هست دوستا. خیلی مسائل نهفته است در این آیه متبرکه که باید ما به او متوجه باشیم. اولین مسئله دوستا که خود علم یگانه فضیلت است. علم فضیلت است. مثلا ببینید این عالم است و یک انسان امی هست یا انسان جاهل هست. نسبت به این انسان امی و جاهل این عالم فضیلت و برتری دارد. حتی علمایی که دینشناس هستند، یعنی علمایی که در دین خداوند دست دراز دارند، معلومات بیشتری دارند و خود را وقف کردن به خاطر تعلیم و تعلم شریعت و دین خداوند، اینها یک جایگاه خاصی در این امت دارند. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود که العلماء ورثة الانبیاء. علما وارثین پیغمبران هستند. چه معنا؟ به این معنی است که آخرین پیغمبران رسول صلی الله علیه و سلم بود و او رحلت کرد از دنیا. 63 سال در این جهان بود. بعد از او چشم پوشید از این جهان و رفت وفات کرد. ولی رسالت پیغمبر علیه السلام به دوش علما هست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم رفت ولی رسالتش باقی است و این رسالت را علما به دوش گرفتند و همین علما هستند که رسالت الهی را برای مردم و برای امت محمد صلی الله علیه وسلم تبلیغ میکنند، تبلیغ و بیان میکنند. اگر علما نمی بود پس دین خو از بین می رفت. اگر علما نمی بود کی مردم از دین آگاه می ساخت؟ آیا مردم های امی، دیقان و کسبکار و مزدورکار اینها؟ نه خیر. حتی خداوند متعال برای علمای دین ببینید چقدر جایگاه بزرگی داده است. بزرگترین علما از
محدثین در این امت، امام بخاری رحمت الله علیه، امام مالک رحمت الله علیه، امام مسلم و دیگر علما و فقها و محدثین. ببینید وقتی که ما در رابطه به امام بخاری رحمت الله علیه صحبت میکنیم، امام بخاری یک انسان عجمی بود، عرب هم نبود، از بخارا بود، ولی خداوند متعال آنقدر مقام بزرگی در این امت برایش داد که هیچ عالم دیگری این مقام را نداره. چرا؟ به خاطر که امام بخاری رحمه الله احادیث پیامبر علیه السلام در صحیح جمع نمود و بزرگترین خدمت را انجام نمود برای این امت که در کتابش صحیحش احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم را برای ما جمع نموده است. لذا علمای امت به این اجماع دارند که بعد از قرآن عظیمشان مرتبه صحیح البخاری چیست؟ بعد از قرآن عظیمشان است. یعنی اول قرآن است، بعد از اون در کتاب احادیث صحیح البخاری هست. یعنی صحیح البخاری را امام بخاری نشته نکرده است، یعنی جمع کرده است. این احادیث است، احادیث همش سنت پیامبر علیه السلام هست، ولی همین سنن را امام بخاری در کتاب جمع کرد با اسانیدش و با متنش، به مو طریقه که علمای حدیث و قواعد وضع کرده بود، به مو اساس قواعد علم حدیث این حدیث در این کتاب صحیحش جمع نموده بود. پس خداوند متعال این مقام برای این مرد بزرگ این امت چقدر نصیب نمود. امام بخاری عالم بود، امام ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل رحمهم الله تعالی. در کتاب‌های تفسیر ما ببینیم مثلا تفسیر ابن کثیر است، امام سیوطی است، قرطبی هست، مثلا دیگر کتاب امام ابی حیان رحمت الله علیه. علمای امت در ابعاد مختلف، در علم تفسیر، در علم حدیث، در علم فقه، در تاریخ، در دیگر مسائل خداوند برشان این مقام داده بود، همش به خاطر علم بود. دوستا کدام عالی ببینید بین ما و این علما کدام رابطه نسبی خونیست یا کدام رابطه مادی و تجارتی خونیست، رابطه علم هست. وقتی که هر مسلمان نام یکی از علما را مشنود افتخار میکند، نام یکی از علما را مشنود افتخار میکند و دعا میکنیم برش، میگیم که رحمهم الله. مثل که در رابطه با صحابه ما اهل سنت عقیده داریم که بهترین امت هستند اصحاب رسول الله صلی الله علیه و وقتی که نامشان میشنویم میگیم که رضی الله عنهم و یکشان رضی الله عنه، یعنی برشان دعا میکنیم، دعای رضامندی الله متعال. پس دوستان عزیز، یعنی علم است که برای انسان فضیلت میدهد، علم است که برای انسان برتری میدهد. و علت دیگر فضیلت علم چیست دوستان؟ علت دیگر فضیلت علم است که حفظ دین خداوند است. حفظ دین خداوند. اگر علما نمی بود دین خدا را که حفظ میکرد؟ حفظ و نگهبانی. این قرآن است. قرآن باز برای خود تفاسیر دارد، ترجمه دارد، معانی دارد، احکام قرآن هست. این همش علما نشته کردن، همش علما حفظ کردن. بعد از قرآن احادیث پیامبر علیه السلام هست، احادیث علما حفظ کردن. از چی؟ از ضیاع و از بین رفتن. و حتی ما در علم حدیث یک قاعده عام داریم به نام علم الجرح و تعدیل که به خاطر حفظ احادیث صحیح از غیر صحیح علما باز یک بخش دیگر از علم حدیث هم برای ما چی کردن؟ وضع نمودن، تدوین نمودن. علم جرح و تعدیل یعنی احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم که احادیث صحیح کدام است و احادیث غیر صحیح کدام است. حتی بعض علما کتاب‌های نوشته کردن به نام سلسله الاحادیث الصحیحه و سلسله الاحادیث الضعیفه، یعنی که حتی احادیث الموضوعه، احادیث الضعیفه،
این کتاب های بسیار زیادی است در رابطه به چی؟ در رابطه به احادیث. پس دوم علت فضیلت علمای این امت است که خداوند متعال توسط علما این دین حفظ کرد. توسط علما این دین حفظ کرد و این دین حفظ می شود تا روز قیامت. تا روز قیامت حفظ می شود. و در هر ادوار تاریخ این امت خداوند متعال یک گروه از علما را چی می کند؟ پیدا می کند که اونها بتوانند دین خدا را حفظ بکنند. این میراث انبیا را چی بکنند؟ حفظ و نگهبانی بکنند. از چی؟ از زیا و از بین رفتن و یا از ای که یک کسی دو چی بکند و تحریف یا تغییر ایجاد بکنند. پس علماست که این دین حفظ میکنند دوستا. حتی یک نقطه دیگر هم قابل یادآوری است دوستا. یکی از نشانه های روز قیامت است که میگه ان الله یرفع العلم یا ان الله یقبض العلم. در روز یعنی قبل از اینکه قیامت برپا شود خداوند متعال علم را از روی زمین چی میکند؟ قبض میکند، بلند میکند. حتی لا یبقى الا الجهال. تا که علما از بین رفت، همشان وفات نبود، در جامعه همه جهال باقی میماند. انسان جاهل و نادان. انسان جاهل و نادان. فیفتون و یستفتون فیهلکون و یهلکون. همین انسان های جاهل باز چی میکنند؟ از خود فتواها میدهند، از خود احکام شرعی را بیان میکنند، خودشان هم هلاک میشن و دیگران را هم هلاک میسازند. و حتی اگر کم دقیق تر صحبت بکنیم دوستا، در عصر فعلی انسان های هستند که منسوب به علم هستند ولی علما نیستند. خود منسوب به علم میدانند ولی علما نیستند. از خود فتواهای غلط میدهند، از خود نظریات غلط میدهند و مردم به سوی گمراهی چی میکنن؟ سوق میکنن. پس دوستان عزیز، هدف ما است که خداوند متعال این علم به شکل تحفه برای این امت داد و علما وارثین پیامبرا هستند و علما هستند که این دین حفظ میکنن و حفظ کردن و حفظ خواهند کرد و ابعاد دیگری هم دارند که توسط علم انسان ها جهان مشناسن و به جهان چی میکنن؟ اسرار جهان داخل میشوند. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.